خانه ما، زمین، پر از زندگی است. از کوچکترین حشرات تا بزرگترین نهنگ‌ها، زندگی در همه جا جریان دارد. اما آیا تا به حال از خود پرسیده اید که همه اینها چگونه آغاز شد؟ چگونه این همه فراوانی حیات از یک سیاره بیجان و خالی از سکنه پدید آمد؟ نظریه بیگ بنگ توضیح قانع کننده‌ای برای منشأ جهان ارائه می‌دهد. این نظریه بیان می‌کند که جهان ما از یک حالت بسیار داغ و متراکم تقریباً 13 ممیز 8 میلیارد سال پیش آغاز شده است. این حالت به سرعت گسترش یافته و سرد شد و در نهایت منجر به تشکیل تم‌ها، ستارگان، کهکشان‌ها و سیارات شد. در این سفر در زمان و فضا با ما همراه باشید تا به اسرار بیگ بنگ و منشأ حیات در زمین بپردازیم. سفر ما با بیگ بنگ آغاز می شود. یک رویداد عظیم که آغاز فضا و زمان را آنگونه که ما می شناسیم رقم زد. یک حالت با چگالی و گرمای غیر قابل تصور را تصور کنید. یک تکینگی که در آن تمام قوانین فیزیک آنطور که ما می فهمیم از بین می روند. از این تکینگی است که جهان ما در یک انفجار عظیم انرژی به وجود آمد. این رویداد مانند یک انفجار معمولی نبود، جایی که ماده به فضای از پیش موجود پرتاب می شود. در عوض خود بیگ بنگ فضا و زمان را ایجاد کرد. در کسری از ثانیه پس از بیگ بنگ جهان سوپی فوق العاده داغ و متراکم از ذرات بنیادی بود. هر چیزی که امروزه در اطراف خود می بینیم از این سوپ اولیه سرچشمه گرفته است. همانطور که جهان گسترش می یافت، سرد نیز می شد. این سرد شدن امکان تشکیل ساختارهای پیچیده تر را فراهم کرد. آن را مانند بخاری در نظر بگیرید که با سرد شدن به آب تبدیل می شود. با سرد شدن انرژی جهان می توانست ذرات پیچیده تری را تشکیل دهد. یکی از مهمترین رویدادها در جهان اولیه تشکیل پروتون‌ها و نوترون‌ها، عناصر سازنده هسته اتم‌ها بود. این ذرات از سوپ اولیه کوارک‌ها، ذرات بنیادی که در شرایط شدید جهان بسیار اولیه وجود داشتند، تشکیل شدند. بدون این گام حیاتی، جهان دریایی از ذرات بنیادی باقی می‌ماند و قادر به تشکیل ستارگان، کهکشان‌ها و سیاراتی که امروزه مشاهده می‌کنیم نبود. با ادامه انبساط و سرد شدن جهان، پروتون‌ها و نوترون‌ها از طریق همجوشی هسته‌ای شروع به ترکیب کردند و اولین اتم‌ها را به وجود آوردند. این فرایند که به عنوان هسته‌زایی بیگ بنگ شناخته می‌شود، در چند دقیقه اول پس از بیگ بنگ رخ داد. گرمای شدید و فشار جهان اولیه شرایط ایدئالی را برای وقوع همجوشی فراهم کرد. محصول اصلی هسته‌زایی بیگ بنگ هلیوم، دومین عنصر سبک در جدول تناوبی بود. در واقع بیشتر هلیومی که امروزه در جهان مشاهده می‌کنیم در این دوره اولیه ایجاد شده است. مقادیر کمی از لیتیوم و بریلیم، دو عنصر سبک بعدی، نیز تشکیل شدند. تشکیل این عناصر سنگین‌تر مانند کربن، اکسیژن و آهن باید منتظر تولد و مرگ ستارگان می‌ماند. در حالی که جهان با تشکیل اولین ستارگان و کهکشان‌ها در آتش بود، منظومه شمسی ما هنوز میلیاردها سال از وجود فاصله داشت. حدود 4.6 میلیارد سال پیش، یک ابر مولکولی غول پیکر، منطقه‌ای سرد و متراکم از گاز و غبار میان ستاره‌ای، تحت گرانش خود شروع به فروپاشی کرد. این فروپاشی باعث تولد خورشید ما در مرکز ابر شد. همینطور که خورشید جوان شعله‌ور میشد، دیسک اطراف مواد را در نور و گرما غرق میکرد. در داخل این دیسک چرخان، دانه‌های غبار متشکل از عناصری که در قلب ستارگان باستانی ساخته شده بودند، شروع به جمع شدن کردند. این توده‌ها با گذشت زمان بزرگتر شدند و مواد بیشتری را از طریق نیروی گرانش جذب کردند. در طول میلیون‌ها سال، این توده‌های در حال رشد به اجرام کوچک سیاره‌ای تبدیل شدند.
اجرام سنگی کوچکی که به برخورد و ادغام ادامه دادند. منظومه شمسی اولیه مکانی آشفته و خشن بود. اجرام کوچک سیاره‌ای برخی به طول کیلومترها در فضا می‌چرخیدند و مسیرهای آنها در برخوردهای فاجعه بار تلاقی می‌کرد. یکی از این برخوردها حدود 4.5 میلیارد سال پیش تأثیر عمیقی بر سرنوشت زمین گذاشت. یک جسم به اندازه مریخ که اغلب به آن ثیه می‌گویند، با ضربه‌ای عریب به زمین اولیه برخورد کرد. آوار ناشی از این برخورد عظیم به فضا پرتاب شد و حلقه‌ای از سنگ مذاب و غبار در اطراف زمین تشکیل داد. با گذشت زمان این آوارها تحت گرانش خود به هم پیوستند و در نهایت ماه ما را تشکیل دادند. زمین اولیه که هنوز از این برخورد عظیم در حال چرخش بود، دنیای خصمانه و بیگانه بود. این دوره اولیه در تاریخ زمین از زمان تشکیل آن تا حدود 4 میلیارد سال پیش به عنوان دوره هادئین شناخته می شود. این دوره زمانی از فعالیت شدید زمین شناسی، فورانهای آتشفشانی و بمباران بی‌امان از فضا بود. زمین هادئین ترکیبی سمی از گازها از جمله دی اکسید کربن، نیتروژن، بخار آب و دی اکسید گوگرد بود. همینطور که زمین به آرامی سرد می شد، بخار آب موجود در جو متراکم می شد و به صورت باران سیلاسا می بارید. اما توسط سطح داغ سوزان دوباره به جو تبخیر می شد. در طول میلیون ها سال این چرخه بارندگی و تبخیر در نهایت منجر به تشکیل اولین اقیانوس ها شد. با این حال این اقیانوس های اولیه با توده های آبی آرامی که امروزه می شناسیم فاصله زیادی داشتند. آنها اسیدی و دائما توسط سیارک ها و دنباله‌دارها بمباران می شدند. زمین هادئین علیرغم شرایط به ظاهر نامناسبش مواد خام لازم برای ظهور حیات را داشت. اقیانوس‌های اولیه سیاره اگرچه داغ و اسیدی بودند، سرشار از مواد معدنی محلول و گازهای آزاد شده از فعالیت‌های آتشفشانی بودند. این سوپ اولیه به بوته‌ای برای واکنش‌های شیمیایی تبدیل شد که توسط انرژی خورشید جوان، رعد و برق مکرر و گرمای زمین گرمایی هدایت می‌شد. از جمله مولکول‌های موجود در این محیط شیمیایی اولیه، آب، متان، آمونیاک و گاز هیدروژن بودند. این مولکول‌های ساده که عناصر سازنده شیمیایی در نظر گرفته می‌شوند، در ترکیب‌های بیشماری با یکدیگر برخورد و تعامل داشتند. در طول میلیون‌ها سال، این چرخه مداوم سنت شیمیایی و تجزیه در سوپ اولیه منجر به تجمع طیف متنوعی از مولکول‌های عالی شد. این مولکول‌ها اگرچه از نظر استانداردهای امروزی ساده هستند، نشان دهنده جهشی قابل توجه در پیچیدگی بودند و راه را برای ظهور ساختارهای پیچیده‌تر هموار کردند. در دهه 1900 استنلی میلر و هارولد یوری آزمایشی پیشگامانه برای آزمایش این فرضیه طراحی کردند که شرایط زمین اولیه می توانست منجر به تشکیل خود به خودی مولکول‌های عالی شود. آزمایش آنها اولین شواهد تجربی را در حمایت از این ایده ارائه داد. میلر و یوری نسخه مینیاتوری از زمین اولیه را در یک سیستم بسته از فلاسک‌های شیشه‌ای به هم پیوسته بازسازی کردند. آنها یک فلاسک را با آب که نشان دهنده اقیانوس اولیه بود و دیگری را با مخلوطی از گازهایی که تصور میشد در جو اولیه وجود دارند پر کردند: متان، آمونیاک، هیدروژن و بخار آب. سپس آنها رعد و برق را با عبور جرقه‌های الکتریکی از مخلوط گازی شبیه سازی کردند. پس از گذشت تنها چند روز، میلر و یوری شاهد یک دگرگونی قابل توجه بودند. آب موجود در فلاسک که در ابتدا شفاف بود، به دلیل تشکیل انواع مولکول‌های عالی از جمله اسیدهای آمینه به رنگ قهوه‌ای مایل به قرمز تیره درآمده بود.
کشف اسیدهای آمینه در آزمایش میلر-یوری لحظه مهمی در تلاش برای درک منشأ حیات بود. اسیدهای آمینه واحدهای بنیادی هستند که برای تشکیل پروتئین‌ها، عوامل فعال همه سلول‌های زنده به هم متصل می‌شوند. تشکیل خود به خودی اسیدهای آمینه در شرایط پیش زیستی نشان می‌دهد که عناصر سازنده حیات می‌توانستند به طور طبیعی از سوپ شیمیایی زمین اولیه به وجود آمده باشند. اما تشکیل اسیدهای آمینه تنها اولین گام در یک فرایند طولانی و پیچیده است. یک فرضیه نشان می‌دهد که تجمع این مولکول‌ها ممکن است توسط سطوح معدنی مانند آنهایی که در خاک رس یا سنگ‌های آتشفشانی یافت می‌شوند تسهیل شده باشد. این سطوح می‌توانستند به عنوان کاتالیزور عمل کنند، اسیدهای آمینه را در مجاورت نزدیک قرار دهند و اتصال آنها را به زنجیره‌ها، تشکیل پپتیدها و در نهایت پروتئین‌ها ترویج دهند. فرضیه دیگری بیان می‌کند که اقیانوس‌های زمین اولیه ممکن است حاوی مولکول‌های چربی مانندی بوده باشند که به طور خود به خود در کره‌های میکروسکوپی جمع شده و ساختارهای اولیه سلول مانند به نام وزیکول را تشکیل دادند. تصویر نوظهور از پیدایش حیات نشان می‌دهد که منشأ حیات یک رویداد واحد و معجزه آسان نبوده، بلکه فرایندی تدریجی از تکامل شیمیایی بوده است که توسط قوانین فیزیک و شیمی هدایت می‌شود. این دیدگاه چارچوبی علمی‌تر و قابل آزمایش‌تر برای درک جایگاه ما در جهان ارائه می‌دهد. صفر از مولکول‌های ساده تا اولین موجودات خود همانند ساز همچنان یکی از مهمترین سوالات بی‌پاسخ در علم است. با این حال، هر کشف جدید ما را به درک چگونگی پیدایش ملیله پیچیده حیات از آغاز فروتنان یک سیاره بیجان نزدیکتر می‌کند. جستجوی ریشه‌های حیات در نهایت جستجویی برای خودمان است. تلاشی برای کشف پیوندهای عمیقی که با کیهان داریم و برای آشکار کردن داستان وجود خودمان. زمین اولیه را تصور کنید. دنیایی بسیار متفاوت از دنیایی که امروز در آن زندگی می‌کنیم. آتشفشان‌ها آسمان را سوراخ می‌کنند و گدازه‌های مذاب گازهای سمی را به جو می‌ریزند. طوفان‌های رعد و برق در سراسر سیاره بیداد می‌کنند و دریاهای متلاطم و اولیه را روشن می‌کنند. تصور می‌شود که در این محیط آشفته و به ظاهر نامناسب حیات به ابتدایی ترین شکل خود پدید آمده است. لحظه دقیقی که ماده غیر زنده به چیزی تبدیل شد که می‌توانیم آن را زنده بنامیم، همچنان یکی از عمیق‌ترین اسرار علم است. با این حال، شواهد فزاینده‌ای نشان می‌دهد که این گذار به تدریج در طول میلیون‌ها سال با جمع شدن مولکول‌های عالی ساده به ساختارهای پیچیده‌تر که قادر به خود همانندسازی و تکامل هستند، رخ داده است. یکی از ویژگی‌های کلیدی حیات توانایی ذخیره و انتقال اطلاعات ژنتیکی است. فرضیه جهان RNA همانطور که شناخته شده است، فرض می‌کند که اشکال اولیه حیات کاملاً بر اساس RNA بودند. در این سناریو، مولکول‌های RNA مسئول ذخیره اطلاعات ژنتیکی، کاتالیز کردن واکنش‌های شیمیایی و حتی تکثیر خود همگی در محدوده ساختارهای ساده سلول مانند بودند. این فرضیه توسط چندین خط از شواهد پشتیبانی می‌شود. اول، RNA ساده‌تر از DNA است و آن را به کاندیدای محتمل‌تری برای این مولکول خود همانندساز تبدیل می‌کند. دوم، RNA نقش محوری در سنتز پروتئین در همه سلول‌های زنده امروزی ایفا می‌کند که نشان دهنده یک ارتباط تکاملی باستانی بین RNA و ماشین‌آلات حیات است. علاوه بر این، دانشمندان مولکول‌های RNA طبیعی به نام ریبوزیم‌ها را کشف کردند که دارای فعالیت کاتالیزوری هستند. برخی از ریبوزیم‌ها حتی می‌توانند تکثیر خود را کاتالیز کنند که به ایده یک جهان اولیه مبتنی بر RNA اعتبار می‌بخشد. فرضیه جهان RNA اگرچه قانع کننده است،
اما بدون چالش نیست. یکی از انتقادات اصلی این است که RNA یک مولکول نسبتاً ناپایدار است که مستعد تخریب در شرایط سخت زمین اولیه است. با این حال، تحقیقات اخیر نشان می‌دهد که وجود مواد معدنی خاص یا محصور شدن RNA در داخل وزیکول‌های لیپیدی می‌توانست پایداری لازم را برای ظهور و رشد حیات مبتنی بر RNA فراهم کند. بخش سوم از ساده به پیچیده. گذار از دنیای مبتنی بر RNA به دنیای DNA پروتئین که امروزه می‌بینیم همچنان موضوع تحقیقات علمی فشرده است. یک فرضیه رایج نشان می‌دهد که DNA با پایداری و ظرفیت ذخیره اطلاعات بیشتر به تدریج جایگزین RNA به عنوان ماده ژنتیکی اولیه شد. پروتئین‌ها با توانایی‌های کاتالیزوری متنوع خود نقش ریبوزیم‌ها را بر عهده گرفتند و منجر به ماشین‌آلات سلولی کارآمدتر و تخصصی‌تر شدند. این گذار احتمالاً به صورت گام به گام رخ داده است، به طوری که RNA در ابتدا نقش محوری در ژنتیک و کاتالیز ایفا می‌کرده و به تدریج این عملکردها را به ترتیب به DNA و پروتئین‌ها واگذار کرده است. این تغییر تکاملی نقطه عطفی در تاریخ حیات بود و راه را برای تنوع و پیچیدگی حیات در زمین هموار کرد. ظهور DNA به عنوان ماده ژنتیکی اولیه پیامدهای عمیقی برای تکامل حیات داشت. ساختار دو رشته‌ای DNA مکانیسم قابل اعتمادتری را برای ذخیره و تکثیر اطلاعات ژنتیکی فراهم می‌کرد، سرعت جهش‌ها را کاهش می‌داد و انتقال وفادارانه صفات ژنتیکی را در نسل‌ها تضمین می‌کرد. با وجود یک طرح ژنتیکی پایدارتر، حیات آزاد بود تا اشکال جدید و پیچیده‌تری را کشف کند. موجودات تک سلولی متنوع شدند و طیف شگفت‌انگیزی از مسیرهای متابولیک و استراتژی‌های اکولوژیکی را به وجود آوردند. برخی از سلول‌ها شروع به همکاری کردند و کلونی‌ها و در نهایت موجودات چند سلولی را تشکیل دادند. بخش چهارم، آخرین نیای مشترک جهانی یا لوکا. با وجود تنوع عظیم حیات در زمین امروز، همه موجودات زنده از درجه قابل توجهی از شباهت ژنتیکی و بیوشیمیایی برخوردارند. این وحدت بنیادی به یک نیای مشترک اشاره دارد. یک نیای مشترک واحد که همه حیات روی زمین از آن منشأ گرفته است. تصور می شود که این آخرین نیای مشترک جهانی یا لوکا تقریباً 3.5 تا 3.8 میلیارد سال پیش زندگی می کرده است. در حالی که ما ممکن است هرگز دقیقاً ندانیم لوکا چه شکلی بوده یا چگونه عمل می کرده است. دانشمندان سرنخ‌هایی را از ژنوم موجودات مدرن کنار هم قرار دادند تا برخی از ویژگی‌های آن را استنباط کنند. لوکا احتمالاً یک موجود تک سلولی بوده است که دارای ژنوم مبتنی بر DNA و غشای سلولی مشابه آنهایی است که در سلول‌های مدرن یافت می‌شود. احتمالاً در یک محیط گرم و آبی، شاید در نزدیکی دریچه‌های گرمابی زندگی می‌کرده است. جایی که از واکنش‌های شیمیایی شامل ترکیبات معدنی انرژی به دست می‌آورده است. ظهور لوکا نشان دهنده یک نقطه عطف اساسی در تاریخ حیات است. از این دودمان اجدادی واحد طی میلیاردها سال تکامل، ملیل باور نکردنی حیات که امروزه سیاره ما را زیبا می‌کند، از کوچکترین باکتری‌ها تا بزرگترین نهنگ‌ها، از ساده‌ترین جلبک‌ها تا پیچیدگی مغز انسان پدید آمده است. بخش اول، صعود پیچیدگی. حیات برای میلیاردها سال تنها به شکل موجودات تک سلولی وجود داشت. با این حال، این پیشگامان میکروسکوپی موجوداتی ایستا نبودند. در درون ساختارهای به ظاهر ساده خود، پتانسیل نوآوری و تنوع قابل توجهی را داشتند. با هدایت موتور بیامان تکامل، حیات سفری را به سوی پیچیدگی بیشتر آغاز کرد. سفری که در نهایت منجر به ظهور موجودات چند سلولی و ملیله باورنکردنی حیات که امروزه می‌بینیم شد. یکی از عوامل کلیدی این گذار، تکامل مسیرهای متابولیک جدید بود.
اشکال اولیه حیات احتمالاً به مجموعه محدودی از واکنش‌های شیمیایی محدود بودند و به منابع انرژی موجود در محیط خود متکی بودند. با این حال، با کمیاب شدن این منابع، انتخاب طبیعی به نفع موجوداتی بود که می توانستند از منابع جدید انرژی و مواد استفاده کنند. فتوسنسنس، فرایندی که تتی آن موجودات از انرژی نور خورشید برای تبدیل دی اکسید کربن و آب به قندها استفاده می کنند، یک نوآوری متحول کننده در تاریخ حیات بود. تکامل موجودات فتوسنتزی مانند سیانوباکتری ها جو زمین را به طور چشمگیری تغییر داد و مقادیر زیادی اکسیژن را به عنوان محصول جانبی متابولیسم خود آزاد کرد. این رویداد اکسیداسیون بزرگ، همانطور که شناخته شده است، پیامدهای عمیقی برای حیات روی زمین داشت. در حالی که اکسیژن در ابتدا برای بسیاری از اشکال اولیه حیات سمی بود، فرصتهای جدیدی را نیز برای تولید انرژی ایجاد کرد. موجوداتی که توانایی استفاده از اکسیژن برای تنفس را به دست آوردند، مزیت قابل توجهی به دست آوردند، زیرا متابولیسم مبتنی بر اکسیژن بسیار کارآمدتر از تنفس بی‌هوازی است. این تغییر به سمت تنفس هوازی راه را برای تکامل سلول‌های بزرگتر و پیچیده‌تر هموار کرد و در نهایت به ظهور سلول‌های یوکاریوتی، عناصر سازنده همه گیاهان، حیوانات و قارچ‌ها منجر شد. سلول‌های یوکاریوتی که با اندامک‌های متصل به غشا و ساختارهای داخلی پیچیده خود مشخص می‌شوند، نشان دهنده جهشی قابل توجه در پیچیدگی سلولی هستند. تصور می‌شود که تکامل سلول‌های یوکاریوتی از طریق فرایندی به نام اندوسیمبیوز رخ داده است که در آن یک سلول دیگری را می‌بلد، اما به جای هضم آن را به عنوان یک شریک همزیست در خود جای می‌دهد. این رابطه همزیستی طی میلیون‌ها سال منجر به ادغام سلول بلیده شده در ماشین‌آلات سلول میزبان شد و اندامک‌هایی مانند میتوکندری، نیروگاه‌های سلول‌های یوکاریوتی و کلروپلاست‌ها مکان‌های فتوسنتز در سلول‌های گیاهی را به وجود آورد. بخش اول، جایگاه ما در کیهان. سفر از بیگ بنگ تا ظهور حیات در زمین گواهی بر به هم پیوستگی کیهان و قدرت ظریف فرایندهای طبیعی است. از یک نقطه واحد با چگالی و گرمای غیر قابل تصور، جهان منبسط و سرد شد و کهکشانها، ستارگان و سیارات را به وجود آورد. حداقل در یکی از این سیارات، زمین خودمان شرایط بگونه‌ای بود که حیات با تمام زیبایی و پیچیدگی خود میتوانست پابرجا بماند. داستان منشا حیات داستانی است که هنوز در حال نگارش است. در حالی که ما در درک فرایندهایی که از ماده غیر زنده و اولین موجودات خود هم مانند ساز منجر شدند، گام‌های چشمگیری برداشته‌ایم، سوالات زیادی باقی مانده است. چگونه گذار از دنیای مبتنی بر RNA به دنیای DNA پروتئین رخ داد؟ شرایط محیطی دقیقی که امکان ظهور حیات را فراهم می‌کرد چه بود؟ و شاید عمیق‌ترین سوال این باشد که آیا ما در جهان تنها هستیم یا دنیاهای دیگری وجود دارند که حیات در آنها نیز پابرجا مانده است؟ جستجوی پاسخ‌های این سوالات تحقیقات علمی را هدایت می‌کند و تخیل جامعه ما را تغذیه می‌کند. همانطور که عمیق‌تر به اسرار کیهان و ریش‌های حیات می‌پردازیم، درک عمیقی از جایگاه خود در طرح بزرگ چیزها به دست می‌آوریم. ما در نهایت غبار ستاره‌ای هستیم که در قلب ستارگان مرده مدت‌ها پیش ساخته شده ایم و توسط همان نیروهایی که بر جهان حاکم هستند زنده شده ایم. درک اینکه ما محصول این کیهان وسیع و باستانی هستیم، حس شگفتی و فروتنی را در ما القا می‌کند. این به ما یادآوری می‌کند که ما بخشی از چیزی بسیار بزرگتر از خودمان هستیم و اینکه آینده حیات روی زمین به طور جدایی ناپذیری با سرنوشت سیاره ما و جهانی که در آن زندگی می‌کنیم مرتبط است. همانطور که به کاوش در کیهان و کشف اسرار وجود خود ادامه می‌دهیم، بیایید این کار را با احساس مسئولیت انجام دهیم، زیرا می‌دانیم که انتخاب‌هایی که امروز انجام می‌دهیم، آینده حیات را برای نسل‌های آینده شکل خواهد داد.